ببین رفیق، من از خودم ضربه خوردم، از مهربونی‌های بیجام، از دلسوزی‌های الکی، از اعتمادهای بیدلیل، از انتخابای اشتباه. فکر میکردم آدما رو خوب میشناسم، فکر میکردم چون من کاری با بقیه ندارم بقیه هم کاری با من ندارن، فکر میکردم چون من خوبی بقیه رو میخوام بقیه هم خوبی منو میخوام. سخت اشتباه کردم، از خودم ضربه خوردم. هیچ چیز بدتر از این نیست که پیش خودت و قلبت از خوب بودن پشیمون بشی. به این میگم بازی سرنوشت رسید. دلبر کی شدی پیرم